یاد شهدا در دفتر خود ریاست پنج هستیم و هموطن خود علابابانی از پول یک هموطن ما که 36334 افغانی کمک روان کرده بود، من 40000 افغانی کمک کردم. در ادامه این کمک ها یکی از هموطنان ما به نام حسیب الله محیب که همیشه از آمریکا تقریبا $100 متداوم کمک روان میکنند، این بار $500 کمک روان کردن و به من گفتن که $500 شما فقط به یک فامیل بسپارید. خواهر ما زرسنگ سال گذشته من کمک کرده بودم، شعار نهار موترهای آمریکایی چند سال پیش زده بود و متاسفانه هیچ گونه خساراتی هم بودن نگرفته بودن. اینها تمامی دروازه را زدن، پارلمان، مقامات حکومت، ولایت، رهبرا، هیچ کدامشان نتونستن که کار کنن. متاسفانه من تنها توانی من این بود که در پارلمان ببرم با مقامات، اما کاش که من قدرت می داشتم که آمریکایی که کار کرده بود به اصطلاح جزایی میدادم که در عمر خود دیگر خون یک افغان نمیرید. وقتی که شوهر اینها را معتل و قتل رسوندن شهید کردن، اینها متاسفانه با 4 طفلشون، یک بچه که 1 ساله و 1.5 ساله در واقع دوم شهید یک بچه 1.5 ساله که در آغوش بوده هم متاسفانه در این تصادف شهید شدن و هیچ گونه خسارات آمریکایی و نه حکومت افغانستان به عهده نگرفت. من سال گذشته یک کمکی ناچیزی برایشان کرده بودم. وقتی که این کمک آقای حسیب محیب آمد، حسیب الله محیب آمد، من امروز این $500 را به اینها میسپارم و خواهر ما گریه میکنه و امیدوار هستم که یک سری سوزن مرهم روی زخم ناسورش باشد. موش خور دیده خوان به یو آمریکان و موتر رو خواه شهید شوی بود او دیده یو زمان هم 4.5 کال بود هر وقت شهید شوی بود. لبد مرغا نه د افغانستان حکومت او نه امریکایانو هیچ خسارت ندی ورکړي او دوی هر ځای چې شکایت وکړ هیڅ څوک د په قصه او غصه کې نشو، ځکه لبد مرغا هغه خلکو چې په افغانستان حاکم ده د دوی سیاسي قبله بهرني هیوادونه ده، یا تهران ده، یا پاریس ده، یا ریاض ده، یا اسلام آباد ده، یا مسکو ده، یا برلین ده، یا واشنگتن ده، یا نور هیوادونه ده. هر کال د سره مرستې وکړ. شاغلی حسیب الله محیب د امریکا نه $500 لیږلی دي او ما ته ویلي و چې دا $500 یو فامیل ته ورکړئ، یو کورنۍ ته ورکړئ چې هغه اړتیا لري. 15 یتیمانو هم لري، په خپله کونډه ده، لبد مرغه کاروبار هم نه لري. زه $500 د شاغلی محیب دا خور ته ورکوم، $100 200 300 400 500 $500 که آقای محیب از آمریکا روان کرده به خواهر خود دادم و اگر شما خواسته باشین کمک کنید مستقیم با خودش میتونید تماس بگیرید یا از طریق من اگر کمک کنین ترجیح میدم که مستقیم به خواهر ما کمک کنین. من شماره تلفنش میدهم. از خارج اگر تلفن میکنید 0093 79 099 77 57 0093 79 09 99 77 57 0039 90 09 99 و 50. زه بیا تکراروم 009 3 بیا و 9 0 9 9 و 50 پرته کود 09 090 و 50. که تاسو غواړئ چې مستقیم د دې خور سره مرسته وکړئ، مستقیم د ده سره اړیکه ونیسئ، او که تاسو غواړئ چې د مال له لارې هم مرسته وکړئ کوم ستونزه نه ده. زه هیله لرم چې تاسو دواړو مستقیم د ده سره مرسته وکړئ. هموطنان عزیز، اگر شما میخواید مستقیم کمک کنید، بعضی شما به من مسیج روان میکنید که اگر کدام خانواده را معرفی کنید، این واقعا یک نمونه است که هم بیوستن هم یتیم دارن، میتوانید شما به اینها کمک کنید. من باز تکرار میکنم تلفنش کد افغانستان بعد 79 099 77 57 کد افغانستان 90 090 و 50. ډیره مننه، تشکر از توجه شما هموطنان عزیز. اینها واقعا نوری چشم ماست، از خاک ماست، از خون ماست. هیچ کاری بدی نکردن، هیچ گناهی نکردن که شر بخورن. شر باید رهبران افغانستان، زمامداران افغانستان بخورن که یک هموطنشان را موترهای آمریکایی در داخل افغانستان شهید میکنند، یک بچه 1.5 ساله شهید میکنند، اما رهبران افغانستان با آنها مدال غازی امان الله
را میدهند، رهبران افغانستان در دسترخوانشان میشینند و از آنها تعریف تمجید میکنند. متاسفانه چی حکومت افغانستان رهبرانش و چی مخالفینی که در افغانستان میجنگند، تمام اینها به نحوی از دلارهای آمریکا، تومان ایرانی، یوروی فرانسوی، روبل روسی، کلدار پاکستانی و هندی و دینار و درهمی کشور عربی تغذیه میشوند. امیدوار هستم که یک روز نسل جوان در کشور از هر قوم و مذهب و تنظیمی که هستند سرنوشت افغانستان را به دست بگیرد. در 10 سال اگر از امکانات افغانستان زمینی و غیر زمینی که خداوند به ما داده استفاده کنیم، من معتقد هستم که افغانستان از کشورهای منطقه هم وضع زندگی مردمش آرامتر و آبادتر و آسوده‌تر و با امن‌تر خواهد شد. تشکر از توجه شما. دیر مننه تاسپام لرنه. خدا ایمان نصیبش کنه. حکومت که بر نکده خدا بدین به دنیا خارج نکنه. خدای دنیاشو گلزار کنه. خدا و دنیاشو افتخار می‌کنم. شکم نشه. افتخار می‌کنم. بزرگوار است. لطف شما.